سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم روزهاتون به خوشی در حال گذر باشه و بدونید کینه ها و ناراحتی های گذشته بدن شما رو مسموم میکنه و زخم هایی که آدم ها به شما وارد کردن هم شما رو زخمی میکنه و تنها راه رهایی بخشش هست. گاهی وقتها آدم‌هایی که به ما ضربه زدن رو میبخشیم، نه به خاطر اینکه سزاوار بخشش هستن، به خاطر اینکه خودمون رو از اون رنج، کینه و زخمی که به ما وارد شده رها بکنیم. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، احساسی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیتاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنه. بوی خوش تو هر که ز باد صبا شنید، از یار آشنا سخن آشنا شنید. ای شاه حسن چشم به حال گدا فکن، کین گوش بس حکایت شاه و گدا شنید. خوش می کنم به باده مشکین مشام جان، که از دلق پوش صومعه بوی ریا شنید. سر خدا که عارف سالک به کس نگفت، در حیرتم که باده فروش از کجا شنید. یا رب کجاست محرم رازی که یک زمان، دل شرح آن دهد که چه گفت و چه ها شنید. اینش سزا نبود دل حق گزار من، که از غمگسار خود سخن ناسزا شنید. محروم اگر شدم ز سر کوی او چه شد، از گلشن زمانه که بوی وفا شنید. ساقی بیا که عشق ندا می کند بلند، کان کس که گفت قصه ما هم ز ما شنید. ما باده زیر خرقه نه امروز می خوریم، 100 بار پیر میکده این ماجرا شنید. ما می به بانگ چنگ نه امروز می کشیم، بس دور شد که گنبد چرخ این صدا شنید. پند حکیم محض ثواب است و عین خیر، فرخنده آن کسی که به سمع رضا شنید. حافظ وظیفه تو دعا گفتن است و بس، در بند آن مباش که نشنید یا شنید. خب دوستان، بعد بگم این غزل حافظ یکی از غزل‌هایی هست که ایشون بعد از تعارف در بیت دوم در واقع داره به پادشاه اشاره میکنه که به دستگیری نیازمندان بپردازه و به باد صبا یا همون باد عاشقان اشاره میکنه که بوی خوش رو به ارمغان میاره. حافظ جان خودش رو با باده صفا میده، چون زاهدان صومعه ریاکار هستن و باده فروش خداشناس هست. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه از این که در مورد شما غیبت میکنن و پشت سر شما حرف میزنن احساس خوبی ندارید و این تصور رو دارید که یار همدل و دوست قابل اعتمادی هم ندارید. اگر واقعا اینطور فکر میکنید پس باید در انتخاب دوستاتون دقت بیشتری بکنید. اما اگر اکثریت اطرافیان شما ارتباط خوشایندی ندارن، شاید باید در رفتارتون تجدید نظر بکنید و از طرف دیگه از نصیحت‌های عزیزانتون هم ناراحت نشید. شاید واقعا باید اونها رو گوش بدید و بهش عمل بکنید تا موفق تر بشید. از اونجایی که شما انسان خوبی هستید و سعی میکنید همیشه نسبت به اطرافیانتون رفتار درستی داشته باشید، بهشون محبت بکنید، از دیگران هم یک همچین توقعی دارید.
اما این رو بدونید که کار خوب کردن برای پاسخ خوب گرفتن نیست. شما به انجام کارهای درست وجدان و خدای خودتون رو راضی میکنید و شاید این ذات شما باشه. چیزی که در وجود شما هست فکر نکنید در وجود همه هست و لزوما باید اونها هم این کار رو انجام بدن. پس نسبت به عکس‌العمل‌های دیگران غصه نخورید، واکنش نشون ندید و خودتون رو خیلی در قید و بند رفتار اونها قرار ندید و بدونید که شما قطعاً پاداش کارهای خوبتون رو از خداوند خواهید گرفت. در مورد نیتی که دارید باید بگم نیتتون اتفاق میفته، اما باید مواظب رقیبان باشید، مواظب دوستانی که پشت سر شما صحبت میکنن همونطور که گفته شد باشید و یک ارزیابی نسبت به رفتارتون و نسبت به دوستاتون داشته باشید که خدای نکرده کسی برای شما مشکل آفرین نشه در این راه. و چیزی که لازمه بدونید اینه که این روزگار دوام و بقا نداره. پس لازم نیست که اینقدر خودخوری بکنید، حرص و طمع داشته باشید و بخواید خیلی زود به مقام و ثروت برسید و از هر چیزی زیاد داشته باشید. سعی کنید از عقل و اندیشتون استفاده بکنید و هر چیزی رو در حد نیازش، در حد تعادلش برای خودتون فراهم بکنید. دوستان، حافظ میگه بخت نیک و سعادت از آن شما هست. به مشکلاتتون میتونید غلبه کنید، به خدا توکل کنید چون روزگار خوبی در پیش دارید، به شرط اینکه از دوستان ناباب همونطور که گفته شد دوری بکنید و معنای زندگی رو در خودشناسی پیدا بکنید. شما زمانی که خودتون رو بشناسید به خیلی چیزها میتونید دست پیدا بکنید و شاید معنای واقعی زندگی برای شما تغییر بکنه و دیدتون نسبت به زندگی عوض بشه، معیارهاتون، ایدئالها و هدفهاتون نسبت به زندگی تغییر بکنه و به این نتیجه برسید که خیلی اهدافی که داشتید، خیلی چیزهایی که به دنبالش بودید واقعا بی ارزش بوده و چقدر پوچ بوده، چقدر دنبال چیزهای بی ارزش بودید. پس سعی بکنید توی مسیری که دارید پیش میرید خودتون رو بهتر بشناسید. دوستان، اگر نیت خرید و فروش داشتید باید بگم هر دو براتون سودآوره و در مورد دوستانی که نیت تغییر شغل یا تغییر مکان داشتن هم باید بگم این اتفاق برای شما میفته و شغل جدید یا مکان جدیدی به شما پیشنهاد میشه و چیزی که در ذهنتون هست براتون رخ میده. در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم ازدواج براتون پیش میاد، عملی میشه، اما در مورد طلاق باید کمی دست نگه دارید و عجولانه پیش نرید. دوستان، حافظ میگه شما فردی اجتماعی، بی آزار، با وفا و سخاوتمند هستید. به همین جهت بهتر در کارهایی که انجام میدید، در زندگیتون، در روابطتون وسواس به خرج ندید و سعی کنید حتی در ناخوشی ها و در سختی ها هم خوش باشید، یعنی به دنبال خوشی باشید. سعی نکنید بچسبید به سختی های زندگی به طوری که حتی خوبی های زندگی هم به چشمتون نیاد. یه وقتایی ما انقدر درگیر ناراحتی هامون میشیم که حتی قدر اون روزمون رو نمیدونیم، قدر اون فرصتی که اون روز در اختیار ما قرار گذاشته که یک روز دیگه زنده باشیم و یک روز دیگه بتونیم زندگی بکنیم رو نمیدونیم. انقدر غرق در مشکلاتمون میشیم. درسته گاهی وقتها مشکلات بیشتر از حد توان ما هست، سرسخت‌تر از ما هست، اما باید یاد بگیریم همونطور که گفته شد به اون خودشناسیه برسیم که در کنار مشکلاتی که داریم و داریم باش دست و پنجه نرم می‌کنیم از خوشی‌های زندگی هم غافل نشیم و یاد بگیریم در غم‌هامون هم شاد باشیم، چون به قول معروف مراد در بی‌مرادی هست و قصه خوردن دردی رو دوا نمی‌کنه. پس بهتره یاد بگیریم که همونطور که گفته شد در غم هم شاد باشیم.
و قدر لحظات زندگیمون رو بدونیم. دوستانی که نیت فرزند داشتن، باید بگم 3 فرزند در طالع شما دیده میشه. و نکته که در انتهای این غزل حافظ داره بهتون توصیه میکنه، داره بهش اشاره میکنه، اینه که از فرصت هایی که خداوند در اختیارتون میذاره، از کوچکترین فرصتتون به نحو احسن برای خودتون استفاده بکنید، برای شاد زیستن زندگی بکنید و بدونید شما تنها کسی هستید در زندگیتون که میتونید به خودتون کمک بکنید، به خودتون امید و انگیزه بدید تا روزگارتون رو و آیندهتون رو بسازید. و همونطور شما تنها کسی هستید که میتونید این امید و انگیزه رو از خودتون بگیرید و زندگیتون رو به تباهی و پوچی برسونید. پس زمانی که میتونید خودتون رو به سمت بهترین ها برسونید، به سمت اهدافتون هدایت بکنید، چرا باید این امید و انگیزه رو از خودتون بگیرید و خودتون رو به سمت نیستی بکشید؟ از فرصتتون استفاده بکنید تا به اهدافتون برسید و در عین حال همونطور که گفته شد قصه کم و زیاد دنیا رو نخورید، چون این دنیا فانی و گذرا هست و قرار نیست که وجود ما در این دنیا ابدی و ماندگار باشه. پس برای چیزی که ماندگار نیست باید یاد بگیریم که حرص و طمع نداشته باشیم. سپاسگزارم که دلتون رو به این فال سپردید و تا اینجا همراه من بودید. حافظ، این پیر دانای شیراز، همیشه چیزی برای گفتن داره، برای هر دل، برای هر حال و برای هر لحظه. اگر این فال تونسته نوری در دلتون روشن کنه یا حرف دلتون رو بزنه، حتما سری هم به فالهای دیگه کانال بزنید. شاید در میون اونها پیامی نهفته باشه که منتظر شنیده شدنه. فراموش نکنید هر بار که دیوان رو ورق میزنیم، در واقع داریم دلمون رو ورق میزنیم. تا دیدار بعدی، دلتون شاد، فالتون نیک و راهتون روشن. یادتون نره اگر نظر یا تجربه از فالتون دارید برام بنویسید و برای دیدن فالهای بیشتر کانال رو حتما دنبال کنید. با عشق، تا فال بعد، به خدا میسپارمتون.